دوستان عزیز، قبل از شروع ویدیو، اگر ویدیو ما قابل پسند شما باشد، لطفاً لایک نموده و برای باخبر شدن از ویدیوهای آینده ما در کانال مشترک شده و زنگ کانال را روشن نمایید. کودکان وحشی که توسط حیوانات بزرگ شدند. در طول تاریخ داستان‌هایی در مورد کودکان وحشی نوشته شده است. بسیاری از این داستان‌ها که بعداً تبدیل به فیلم و کارتون شدند، غیر واقعی است. کودک وحشی به کودک اطلاق می‌شود که از سنین بسیار پایین دور از اجتماع انسانی زیسته است و از مراقبت و عواطف انسانی، رفتارهای اجتماعی و از اما مهمتر زبان بشری چیزی نمی‌داند. با اطفال آشنا شوید که توسط حیوانات وحشی بزرگ شدند. در سال 1991 دختری به نام اوکسانا مالایا در میان دسته سگ‌ها پیدا شد. وی زمانی که تیم نجات او را پیدا کرد 8 سال داشت. او در حالی که 5 سال قبل والدین او را در جنگل فراموش کرده بودند که او را با خود ببرند. در نهایت وی برای این که بتواند زنده بماند و گرم شود، خود را به لانه سگی در آن نزدیکی‌ها رسانیده و برای 5 سال آینده همراه با سگ‌ها ماند. پس از سال‌ها دور بودن جامعه انسانی، او خود را با تمامی خصوصیات و رفتارهای حیوانات با سگ‌ها وفق داده بود. اوکسانا روی دست‌ها و پاها را می‌رفت، گوشت خام می‌خورد و بو می کشید و حتی زمانی که به نجات دندگانش نیست نزدیک شد، دندانهایش را نشان داد. کاملا مشخص بود که سگهای دسته نیست او را یکی از خودشان فرض کردند و زمانی که نجات دندگان سعی کردند او را با خود ببرند، بقیه سگهای گروه این افراد به این افراد حمله کرده و سعی در پس گرفتن اوکسانا داشتند. به دلیل مهارت‌های زبانی، اجتماعی و انسانی، بسیار کم اوکسانا تلاش‌های زیادی صورت گرفت و مدت زمان‌های دیری طول کشید تا وی بار دیگر بتواند مانند یک انسان زندگی کند. او مجبور بود حرف زدن و راه رفتن روی پاهایش را از نو بیاموزد. در حال حاضر این دختر سابقاً وحشی، هنوز در یک مرکز نگهداری از کودکان محلول و عقب مانده نگهداری شده و اوقات بیکاری خود را در عمان مرکز به نگهداری از حیوانات می‌گذراند. مورینا چاپمن در کولومبیا زندگی می‌کند که در سن 3 سالگی ربوده شده و در جنگل‌ها رها گردیده بود تا بمیرد. وی که در جنگل تنها مانده بود با گروهی از میمونهای کامپوچین برخورد کرد که پستانداران بسیار باهوشی هستند. با مدت 5 سال وی سبک زندگی این میمونها، اهم از خوردن، آشامیدن، رفتار و تعامل کردن را تقلید کرد و یاد گرفت. در نهایت کامپوچینها او را در گروه خود پذیرفته و روش پیدا کردن غذا در جنگل و دوری کردن از حیوانات شکارچی برای زنده ماندن را به او یاد دادند. در نهایت گروهی از شکارچیان او را پیدا کردند، اما آنها او را با خود به یک مسافرخانه برده و آنجا رها کردند. مورینا از آنجا موفق به فرار شد و اکنون در بریتانیا زندگی می کند و دو دختر نیز دارد. وی بعدها کتابی در مورد دوران زندگی خود با میمونها نوشت. داستان پسری که با بزهای کویی بزرگ شد. در سال 1990 یک پسر نوجوان در رشته کوههای آنت در پرو پیدا شد و هیچ کس نمی دانست که او چگونه سر از کوه در آورده است. در نهایت مشخص شد که وی از سن 8 سالگی امرا با گروهی از بز کویی بویم پرو زندگی میکند.
وای در تمام این مدت با خوردن شیر بز و ریشه گیاهان و میوه های وحشی توانسته بود زنده بماند. او هیچ مهارت زبانی انسانی نداشت، اما از طریق بابا کردن با بزها گروه ارتباط برقرار میکرد. دست های او بسیار تغییر شکل داده و توان نگه داشتن چیزی را نداشت. پشت کف دست ها و پاهای او نیز زخم های متعددی داشته و کاملا کلفت و سفت شده بود. به دلیل را رفتن روی دست و پا با مدت نزدیک و یک دهه بسیاری از استخوان‌های او شکل عادی خود را از دست داده بود. در نهایت وی را برای بازآموزی به کانزاس فرستاده و اسم او را دانیال گذاشتند. روشون پینگینگ. روشون در یکی از جنگل‌های انبوی شمال شرقی کامبوج و زمانی که یک روستایی متوجه غیب شدن غذایش شد پیدا کرد. وی به روستای مجاور برده شد و آنجا پدرش به اساس زخمی که روی صورتش بود او را شناخت. پدرش ادعا میکرد که روشون حدود 20 سال پیش که تنها 8 سال داشت مفقود شده بود. وی در این مدت در طبیعت وحشی زندگی کرده و با حیوانات متعدد همراه شده بود، از جمله میمونها، زیرا او شیوه رفتار و روش میمونها را تقلید کرده بود. وی قادر به صحبت کردن نبوده و هیچ لباسی نیز به تن نداشت. وی بارها سعی کرد که باری دیگر به درون جنگل فرار کند و هر بار خانواده اش مانع از این کار می شدند. وی در می 2010 در نهایت موفق شد فرار کرده و به درون جنگل برود. روشوم از آن زمان به بعد دیگر مشاهده نشده است. وانیا یودین. وانیا یودین در سن 8 سالگی در آپارتمان کوچک در روسیه با تعداد زیاد پرندگان در قفس پیدا شد. مادرش با او مانند یکی از حیوانات خانگیش رفتار میکرد و در این مدت نیز وی کاملا رفتار پرندگان دست آموز را یاد گرفته و مانند آنها چیغ میزد. از آنجایی که وی در تمام این مدت هیچ ارتباطی با انسان نداشت، زمانی که توسط نیروهای پلیس پیدا شد نمیتوانست صحبت کند. اگرچه مادرش هیچگاه با وی بد رفتار نکرده بود و با او غذای کافی داده بود، اما مرکز مراقبت از کودکان سرپرست اذانت او را از مادرش سلب کردند و او را برای بازپروری به مراکز ویزه کار فرستادند. در نهایت در سال 2008 مادرش توانست اذانت از پسرش را باز دیگر به دست آورده و او را در یک مرکز روانشناسی بستری نماید تا بتواند مهارت‌های انسانی را یاد بگیرد. لیوخا. در سال 2007 روسایان منطقه کالوگا در مرکز روسیه گزارش دادند که پسر کوچکی در یک لانه ساخته شده شاخه‌های درختان اوای یخبندان منطقه پیدا کردند. در نتیجه نیروهای پلیس به منطقه اعزام شدند. وقتی که سعی کردند او را نجات دهند، پسرک دندانهایش را به آنها نشان داد و سعی میکرد که آنها را دندان بگیرد. این کودک وحشی نمیتواند صحبت کند. در نهایت این پسر که به نظر 10 ساله میرسید، اما به دلیل مشکلات تغذیه‌ای و رفتار رشد کافی نکرده، بررسی ها نشان میداد که بیش از 10 سال سن دارد. ناخن‌های دست و پای او بسیار بلند و شبیه چنگال گرگ بوده و رفتار کاملا شبیه آنها را داشت. هادارا. در اوایل قرن 20 میلادی پسر کوچک 2 ساله به نام هادارا در بیابان صحرا در افریقا از والدینش جدا شد. این کودک بی هدف در صحرا را می رفت و به نظر می رسید که این شانس برای زنده مانده نداشته باشد، اما در کمال ناباوری گروهی از شترمرغ‌ها او را در گروه خود پذیرفتند. جالب این که شترمرغ‌ها
به هیچ عنوان به انسان نزدیک نشده و رابطه خوبی با انسانها ندارند. کودک وحشی بیش از 10 سال با خانواده شترمرغ‌ها زندگی کرده و در نهایت زمانی که 12 سال داشت به جوامع انسانی بازگردانیده شد. او اکنون ازدواج کرده و بچه‌هایش بارها قصه های داستان های زندگی او را با شترمرغ ها شنیدن. جانسن بویا کودک وحشی دیگری بود که زمانی که تنها 2 سال داشته و شاهد کشته شدن مادر به دست پدرش بود و درون جنگل در اوگاندا فرار کرد. وی با گروهی از میمونه های سبز و رود روبرو شد و 3 سال آینده را با آنها زندگی کرد. بعد از این مدت وی توسط گروهی از شکارچیان پیدا شده و به زندگی انسانی بازگردانیده شد. وی در ابتدای بازگشت به میان جامعه بشری برای مدت تنها غذاهای گیاهی خورده و نمیتوانست روی پاهایش بیستد. ایوان میشیکوف یک پسر بچه 4 ساله‌ای بود که از شهر مسکو فرار کرده و در جنگل ها با گروه سگ‌های وحشی پیدا شد. وای در نهایت برابر گروه سگ‌ها تبدیل شد و از مردم برای دسته سگ‌هایش غذا می‌گرفت. سگ‌ها نیز در طول روز از وای مراقبت کردند و در طول شب‌های سرد نیز او را گرم نگه می‌داشتند. مانند عاقبت داستان‌ها این چنین 2 سال پس از زندگی ایوان با سگ‌ها پلیس وارد حمل شد و بازگرداندن وای به میان انسان‌ها باعث شد که وای بار دیگر زندگی با موجودات دوپا را یاد بگیرد. داستان بزرگ شدن پسری که با 8 پشک وحشی بزرگ شده است. باور کردن این است که گروه متشکل از 8 پشک ولگرد وحشی یک کودک انسان را در میان خود پذیرفته و مانند فرزند خود با او رفتار کنند. این کودک 1 ساله در خیابان آرژانتین پیدا شد. معلوم نیست که چه مدت آنجا رها شده بود، اما پشکهای ولگرد توانسته بودند او را زنده نگه دارند. آنها دور این کودک حلقه زده و او را گرم نگه می داشتند و غذاهای او را نیز تامین می کردند. حتی آنها با لیز زدن نیز بدن او را تمیز می کردند. اطلاعات بسیار کمی در مورد جزئیات این اتفاق باور نکردنی مخابره شده است. چیزی که انسانها را متحیر و حیران می کند واقعیت ماجرا و مهربانی دسته ای از پشک های ولگرد است که جان نوزاد انسان را نجات می دهند.